سلام برای شما کسایی که میبینن چرا من چارجینگ پورت رو جور میکنم. شما فقط بیننده باشین و ببینین که من چرا خمی را چین میکنم. ما میخوایم ایش چین کنم و هیتا بالایش میگیریم. اولین کار مایی است که پلاستیکی که در این بالایش هست را باید اون طرف کنیم. بسیار آسان است، بسیار آهسته آهسته باید کار کنیم. در این بسیار ظریف کاری داره. شما قسمی که دیدین ما ای را او طرف انداختم. کوشش کنه که می شرش از را باید می بالا دیگه پلاستیکی هست ای شرش هم برش گفته میشه. ای را باید از این طرف کنیم. و بعدا یکم در هیت باید زیادتر کنیم. سرعت هیت باید 35 باشه و گرم شمالش و گرمایش هم 350 و یا 250 باشه. و از این یکم در استفاده میکنیم به خاطر کمی لیم را یکم در آب میسازم و نمیمانه که پلاستیک از این بسوزه نمیخوره. و از این دو چیز کمک میگیریم. و تکانش میتیم کل لیمباش آپشنانه. دیدین خودش طرف رفت. و باید دو بغل از دیگه باید پاک کنیم. این طرف شم این طرف شم این طرف شم این طرف شم و ایران یکم دفعه دل خودتان اگر که کم بلندک بود کلادی او طرفش پاکش نکنین و اگر که نبود باید پاکش کنین. پس سر نمی رقم ایتو بلندک کوک وری باید باشه. میره پاکش میکنم با خاطر از اینکه از این برسک استفاده میکنیم و پاکش که میکنیم باید از الکل استفاده کنیم. مهمترین چیز که از الکل است. با الکل زودتر پاک میشه. یکم دفعه اتفاقات میفته. و بازم از این استفاده میکنیم از این روغنش به خاطر از اینکه لیم خود بگیره.
و از این هم استفاده میکنیم. 183 این هم لیم هستم. یکم اکثرتی برداریم. این را نزدیکش میگیریم و در یک تکانش میتیم به این شکل. در کدامش باید دانه دانه این را باید بچسبانیم. بسیار آسان است، فقط سخت نیست که شما بگوین که ما نمیتوانیم. بعدا باز باید پاکش کنیم به خاطر از اینکه معلوم شود که کلا چیزش یا بعدا این چارجینگ پورت است از استفاده میتونیم اندازیم. و از این روغنک باز میزنیم به خاطر که همین لیم دایی بگیره خوده و از تیویزدارس هم استفاده میکنیم و یا پنس. بالا از هم به خاطر از این من دادیم که پلاستیک از همین خود چارجینگ پورت را نسوزانه. من خوب لیم آب شد و تیرک ایتو یک تکانش میتیم به خاطر از اینکه همون لیم در دیگری خود را بگیرم. و بعدا کلش بگیرم یک لیم دیگر باید استفاده کنیم. یکم ذره قوی تر هستم. ذره دایی استفاده میکنیم. یکم ذره دایی شد. به خاطر این لیم دایی طرف از این مندازم میزنم به خاطر از اینکه وقتی که در چارجر کنکتش میکنیم اینمی باعث میشه که محکم بگیره که لیمای پایینش خطا نخوره. بازم میره خوب پاکش میکنم. اگر شما متوجه باشید این قسمت شکمک درید معلوم میشه که بالا مانده و بازم از این استفاده میکنیم بندازیم که بازم هیت میتیمش که همون قسمت جایش بشینه منظم.
دیدید که من رشوندمش و میمانه که کمک رو اکثر شود بعدا با این پاکش میکنم. در زمین میگذارم در پایین از باید تکرک باشه به خاطر که همی چینم داره لغنه تکه داخل از ایسته واره با وقت پا کردن در تکه کلش میگیره خدا این شکل که ما پاکش میکنیم. شما میبینین و یه هم سابقهش هست و یه هم نباشه یه مال شما دیگه وقت خود داشته باشین.